سلام دوستان، امروز اومدم مرکز خرید سیتی سنتر آبادان. سیتی سنتر لوکس ترین مرکز خرید آبادانه و اگه توی آبادان دنبال یه جایی میگردین که اجناس برند فروش میره، حتما این ویدیو رو با من همراه باشین. سیتی سنتر 6 طبقه داره: زیرزمین، همکف و طبقات 1، 2، 3 و 4. زیرزمین و طبقات 2 و 3 مختص پارکینگ، طبقات همکف و 1 در واقع تجاریه که 180 تا مغازه توش قرار داره و طبقه 4 هم یه رستوران داره که موسیقی زنده‌تون پخش میشه که تو این ویدیو حتما به اونجا هم سر میزنم. صنفایی که توی سیتی سنتر فعالیت دارن به 4 دسته اصلی تقسیم میشن. اول پوشاکه که مردانه، زنانه و بچگانه با کیفیت خیلی خوب اینجا پیدا میکنید. دسته بعدی کیف و کفش هست. دسته سوم لوازم آرایشی و عطر و ادکلانه و دسته 4 هم اسباب بازی. به جز اینا اینجا میتونید لوازم آشپزخونه، اکسسوری، بدلیجات و لوستر و چیزهای دیگر رو هم پیدا بکنید با کیفیت خیلی خوب. اکثر این اجناس برند هستن همونطوری که گفتم و از مبدأ امارات، ترکیه و چین وارد میشن و در واقع برندهای معروف خارجی و همچنین برندهای معروف ایرانی رو اینجا میتونید پیدا بکنید و یک در واقع پاساژ لوکس حساب میشه، به خاطر همین قیمتاش هم بالاست. سیتی سنتر 2 تا کافه داره با یه رستوران که گفتم طبقه 4 هستش. این طبقه که الان ما توش هستیم همکف هست که میبینید مغازه‌های مختلفی با اجناس مختلف توش قرار داره. خب بریم طبقه 1 ببینیم اونجا چه مغازه‌ای هست. دوستان قبلا یه ویدیو در مورد مرکز خرید توریستی خرمشهر کنزورمال گذاشتم که اگه دوست داشتین اونم ببینید، لینکش رو بالا میذارم.
اینجا در واقع هم لباس داره، همین که یه سری کیف داره که این کیفاش چرمه، هم چرم مصنوعی داره هم چرم در واقع طبیعی که چرم طبیعیش خود کیف پولش رو قیمت کردم تو رنج 160 تومن هست. این لباسی هم که اینجا میبینید، اون سفید و اون یه زردی که داخل هستش، من قیمت گرفتم، نخ و پنبه است و ایرانیه، 200 تومن قیمتشه. اینم یکی از کافه های سیتی سنتره که تو طبقه اول هست. اینجا هم مغازه کفش فروشی دوستان که همونطوری که میبینید برندهای معروف رو اینجا میتونید پیدا بکنید. این مغازه هم دوستان حالا هم کفش میفروشه هم چمدون. من چون به چمدون نیاز دارم میرم داخل ببینم قیمتاش تو چه رنجی هست. خب چمدوناش برند هایی که هستن، برند ترک هستش که من قبلا ازش
چمدون خریدم، فوق‌العاده خوبه. برندهای آلمانی، انگلیسی، تایوانی، اندونزی داره. و دوستان اون چمدون توسی که میبینید، اون قسمت توسی ها، اینا سه تاش با هم دیگه 14 میلیون تومنه، برند تایوانه. این توسی هم که اینجا میبینید این آلمانیه و قیمتش در واقع سه تاش در میاد 10 میلیون تومن. چمدون انگلیسیش هم 3 میلیون و 500، سایز متوسط بود. یه چمدون چینی هم داشت که خیلی کیفیتش خوب بود، 1 میلیون و 200، ولی کیفیتش طور که در واقع خود فروشنده گفت خیلی عالیه. دوستان اینم رستورانی که تو طبقه 4 هست، یه رستوران شیک و یه فضای خیلی خوب داره اینجا. حالا متاسفانه به خاطر زمانی که من رفتم، حالا موسیقی زنده رو نداشتن، ولی خب فضاش خیلی فضای زیباییه. دوستان اگه از ویدیوی من خوشتون اومد ممنون میشم که لایک کنید و اگه هنوز وارد کانال من نشدید سابسکرایب کنید.